در این ویدیو با هم یاد میگیریم که چطوری در بازار اسپات نوسانگیری بکنیم که این کار باعث میشه که تعداد توکن های ما افزایش پیدا بکنه و همونطور در کنارش سود ما هم افزایش پیدا میکنه که در ادامه براتون توضیح میدم که در کدوم نواحی و چطوری باید که نوسانگیری خود انجام بدین. پس برو که بریم. Trader Plus. کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین. خب عزیزان، امروز میخوایم که راجع به یک موضوع بسیار جالب صحبت بکنیم به نام نوسانگیری یا افزایش تعداد توکن ها در بازار اسپات ارزهای دیجیتال که این روش فقط ما در بازار اسپات ازش استفاده میکنیم که روش ما است که میم یک سری ناحیه هایی را مشخص میکنیم، چون که بعضی ناحیه ها هستن مثلا سقف و کف های گذشته. اگر این قسمت نگاه بکنیم، اینی سقف و کف هایی که از روند ریزشی ما به وجود آمده، اینا میتونه که باعث اصلاح بازار شود. مثلا این ناحیه رو نگاه کنین، باعث شده که قیمت وقتی که درش نفوذ میکنه ریجکت شود و باعث اصلاح شود که ما میتونیم در بازار اسپات از همین اصلاح ها استفاده بکنیم. برای که این موضوع را بتونم خیلی ساده و آسان براتون توضیح بدم، بریم روی پاورپوینت یک سناریویی را براتون طراحی کردیم که در اونجا خیلی ساده براتون توضیح میدم و برمیگردیم روی چارت چندین تا مثال دیگر هم با هم کار میکنیم. روش افزایش سود در اسپات یا همون نوسانگیری داخل اسپات هم میخوایم که اینجا براتون یک توضیح بدم. خب شما یک روند نزولی را در نظر بگیرین. البته ما در دوره کریپتو تریدینگ گفتیم که در وقتی که یک روند نزولی پایان پیدا میکنه، اینجا یک فاز انباشت شکل میگیره که نحوه شناساییش در ویدیوش توضیح دادم که لینک اون ویدیو رو در بالا میگذارم، حتما ببینین که ما در فاز انباشت خرید میکنیم. مثلا اینجا فاز انباشت ما شناسایی کردیم با ساختارهایی که اینجا شکل گرفته و ما میم اینجا خرید خود تکمیل میکنیم. خب این ناحیه مثلا ناحیه‌ای است که ما خرید خود تکمیل کردیم و قیمتی که ما خریدیم $5 بوده. مثلا اینجا ما همین ارز در نظر گرفتیم که قیمتش روی $5 ما میانگینی خریدیم آن بوده، چون که ما اینجا پله‌ای خرید میکنیم. خب ما $500 خریدیم و تعداد 100 دانه توکن از همین توکن، حالا هرچی میخوایم نامش بگذاریم، ما خریدیم. خب قیمت $5 بوده. حالا تارگت ما کجا هسته در حالت عادی؟ مثلا ما بدون از اینکه از این روش نوسانگیری یا همین افزایش سود استفاده بکنیم، ما یک تارگت مشخص داریم. مثلا میگیم که این سقف قیمت میتونه که تارگت خوبی باشه که قیمت اینجا مثلا $50 هسته. اگر در حالت نرمال، یعنی ما هیچ کاری انجام ندیم، اینجا خریدیم و منتظر شیم که قیمت در اینجا برسه، ما از همین ترید خود چند سود میکنیم؟ مثلا ما اینجا 100 تا توکن خریدیم در قیمت $5 و در قیمت $50 همین 100 تا رو که بفروشیم، همین $500 ما تبدیل میشه به $5000. خب این سود نرمال ما هسته و حال ما میخوایم راجع به این صحبت بکنیم که ما چطوری همین سود خود افزایش بدیم. یعنی در اصل ما باید که تعداد توکن های خود افزایش بدیم. خب این حالت نرمالش هسته که ما بعد از فاز اکومولیشن میم در این قسمت ها خرید میکنیم و تارگت خود در بالا مشخص میکنیم. ولی در این روش نوسانگیری ما میم همین روند کلا آنالیز میکنیم. مثلا میگیم که حمایت و مقاومت های مهم میره میم روی چارت مشخص میکنیم. مثلا این قیمت $10 اینجا چون که چندین بار برخورد داشته، میتونه قیمت یعنی یک حمایت و مقاومت خیلی مهم باشه. و همونطور یک ناحیه دیگه ما اینجا داریم که از بالا و پایین واکنش داشته. پس این ناحیه هم میتونه که خیلی ناحیه خوبی باشه که قیمت $20 هسته. خب ما وقتی که آمدیم همین نواحی را مشخص کردیم، ما این چیکار میکنیم؟ مثلا ما در اینجا خریدیم، قیمت روی $10 هسته. وقتی که قیمت به سمت بالا ما را در یک ناحیه مهمی میرسه، تا این لحظه از سود ترید ما همین 100 تا توکنی که ما در اینجا خریدیم، تا این لحظه 100 تا توکن چون که قیمت روی $20 رسیده، این 100 تا توکن قیمتش شده $2000. یعنی ما از $500 من تبدیل شده به $2000. حالا ما اینجا روشی که انجام میتیم است که میم نصفی همین پوزیشن خود خارج میکنیم. مثلا ما 100 تا توکن داریم که در اینجا خریدیم، میم 50 تایش مفروشیم، یعنی از $2000 $1000 از بازار خارج میکنیم و از این 100 تا توکن ما 50 تا توکن باقی میمونه. یعنی 50 تا توکن توی بازار هست همچنان. چرا هست؟ چون که امکان داره که قیمت مثلا اصلاح نکنه، یعنی قیمت مستقیم از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه. پس ما نمیخوایم که سود باقی مانده را از دست بدیم. اگر به سمت بالا حرکت کرد که خب ما $2000 داشتیم،
$1000 خارج کردیم، با $1000 میتونیم که سود کسب بکنیم. ولی ما این $1000 خارج کردیم، اگر قیمت اصلاح کرد ما چیکار میکنیم؟ وقتی که قیمت اصلاح کرد در این پایین میم زون خود همون ناحیه‌ای که فکر میکنیم که قیمت میتونه حمایت بکنه را مشخص میکنیم و حال میم همون $1000 که در اینجا خارج کردیم، یعنی 50 تا توکنی که اینجا فروختیم، قیمتش شد $1000 چون که قیمت $20 بوده و وقتی که بازار آمد روی $10 روی همین زون حمایت و مقاومتی ما میم همین $1000 دوباره میخریم. $1000 در قیمت $10 ما میتونیم 100 تا توکن دیگه دوباره بخریم با همین سیو سودی که در این قسمت انجام دادیم. $1000 که ما اینجا خارج کردیم و دوباره میم اینجا میخریم و وقتی که قیمت از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه در زون بعدی که در این ناحیه هسته ما اینجا 50 تا توکن داشتیم، 100 تا توکن دیگه دوباره خریدیم، ما 150 تا توکن از همین ارز داریم که ما 100 تا رو در این اول خریدیم، آمدیم 50 تایش در اینجا فروختیم و 50 تا باقی ماند و با او 50 تایی که فروختیم چون که همین ارز قیمتش نصف شد ما تونستیم که 100 تا توکن دیگه هم در اینجا بخریم و وقتی که قیمت از اینجا به سمت بالا در تارگت ما رسید ما به جای 100 تا توکن 150 تا توکن داریم. یعنی قیمت وقتی در $50 رسیده ما به جای $5000 $7500 سود کردیم. $2500 بیشتر سود کردیم که شما میتونین این را در هر حالت ازش استفاده بکنین. مثلا اگر تارگت شما برای همین ارز یک لول بالاتر هسته، مثلا قیمت $100 هسته، پس شما میتونین دوباره همینجا مثلا اینی $7000 یا اینی 150 توکن خود نصفش روی $50 خارج بکنین. اگر قیمت اصلاح کرد دوباره در این پله بخرین، همون نصفی که در اینجا خارج کردین دوباره اینجا بخرین و دوباره که حرکت میکنه تعداد توکن شما به جای 150 دانه حالا هست 200 دانه توکن. پس شما با این روش میتونین که تعداد توکن های خود افزایش بدین که در این حالت ببینین که ما اینجا تقریبا 50 تا توکن بیشتر خریدیم و وقتی که در اینجا رسید $2500 بیشتر ما درآمد داشتیم. خب بریم روی چارت چند تا مثال هم براتون نشان بدم و همونطور یک سری نکاتی هسته که یعنی زون ها را ما چطور انتخاب بکنیم. ببینین در حالت عادی اگر اینجا براتون بخوام توضیح بدم چه رقم زون ها را در نظر میگیریم؟ زون هایی که وقتی قیمت آمده پایین باعث اصلاح شده و دوباره قیمت از این زون که رد شده و وقتی که دوباره از اینجا اصلاح شروع شده، اصلاح در همین زون به پایان رسیده و روند بعدی از همین زون شروع شده. پس اینکه ما هم از بالا واکنش داریم، همین که از پایین واکنش داریم. این زون ها را ما میم برای همین کار، برای همین نوسانگیری استفاده میکنیم که حتما این زون ها باید در تایم های بالا باشه. مثلا تایم هفتگی باشه که ما همین ساختار را وقتی که شناسایی میکنیم حتما باید که در همون ساختار تایم بالای ما باشه. مثلا در 1 ساعت در 2 ساعت هرگز کار نکنین. حتما باید که در تایم هفتگی باشه. خب بریم روی تریدینگ ویو. خب روی ارز سولانا در تایم فریم هفتگی هستیم. این چارت که شاید برای کسایی که با ما همراه هستن یعنی دوره کریپتو تریدینگ دیدن با این چارت آشنا هستن که ما همین ارز سولانا را ما در این قسمت خریدیم بعد از شکست ساختار اینجا در این فاز اکومولیشن در چند پله خریدیم که میانگین خرید ما $17.60 بوده روی همین ارز سولانا. خب ما وقتی که سولانا را خریدیم و آمدیم یک سری زون‌هایی را برایش مشخص کردیم. مثلا این قسمت را گفتم که وقتی بازار رفته بالا و اصلاح کرده، اصلاح به پایان رسیده و دوباره وقتی که آمده از این زون رد شده و دوباره در همین زون واکنش داده، اینی ناحیه ها میتونه ناحیه خوبی باشه، ولی اگر ما بتانیم یک دانه قیمت روند هم داخل همین زون پیدا بکنیم، او زون بسیار میتونه که قوی باشه. مثلا اینجا قیمت سولانا وقتی که به سمت بالا حرکت میکرد، اگر شما در قیمت دقت بکنین قیمت $120 یک عدد روند و همونطور زون ما هم که در این قسمت ببینیم که هم وقتی که بالا رفته اصلاح کرده، اصلاح به اینجا به پایان رسیده و وقتی که قیمت رفته بالا و دوباره آمده پایین و دوباره اصلاح در اینجا به پایان رسیده و ما این زون ها را و این قیمت روند برای همین کار در نظر میگیریم. و اگر این قسمت را نگاه بکنین وقتی که قیمت از اینجا به سمت بالا رفت در همین زون رسید، اینجا یک اصلاح انجام داد که ما در روی قیمت $120
البته یک خورده پایینتر، چون که عددهای روند خیلیا سعی میکنه که رویش فروش انجام بده. شما مثلا اگر $120 119 و نیم مثلا همون سیل خود انجام بتین، یعنی فروش خود انجام بتین. دقیق نباید که روی اعداد روند بگذارین. اگر برای فروش میخواین اقدام بکنین، یک ذره پایینتر از $120 فروش خود انجام بتین. و وقتی که اینجا شما فروش خود انجام بتین، بازار وقتی که اصلاح میکنه، مثلا این ناحیه رو ببینین که یک ناحیه حمایت مقاومتی هسته و ما به راحتی میتونستیم که خرید خود در این قیمت انجام بدیم. و از اینجا دوباره که حرکت کرد به سمت بالا، در این ناحیه هم ما میتونستیم که دوباره خارج بکنیم. چرا؟ چون که عدد روند داریم. $200 عدد روند هسته و همونطور اگر این قسمت ببینین، وقتی بازار آمده در $200 یک اصلاح داشتیم، حرکت کرده و دوباره آمده زیر همین زون و دوباره اصلاح به همینجا به پایان رسیده. ببینین آمده پایین، اصلاح در همینجا به پایان رسیده و همونطور ما قیمت عدد روند، عدد $200 هم داریم که این ناحیه هم میتونست یک ناحیه باشه که ما بریم سیو سود خود در همینجا انجام بدیم. اگر ما در روی این ناحیه سیو سود خود انجام داده باشیم، میتونیم که دوباره در این ناحیه خرید خود انجام بدیم. مثلا $122 میتونه که خرید خوبی باشه که ما اینجا خرید خود انجام میدیم و اگر بازار دوباره از اینجا به سمت بالا حرکت بکنه، ما همون داستانی که گفتیم تعداد توکن های ما افزایش پیدا میکنه که این یک مثال بسیار بسیار ساده بود. همونطور ارز دیگه ای که ارز STX در این قسمت ما میانگین خرید ما روی ارز STX بعد از شکست ساختار، بعد از شناسایی فاز اکومولیشن در 61 سنت میانگین خرید ما بوده و همونطور ما آمدیم ناحیه هایی را برای خروج مشخص کردیم که این ناحیه همون ناحیه مهم ما هسته که قیمت $2 ما در اینجا داریم. ببینین قیمت $2 و همونطور ناحیه حمایت و مقاومتی و یک ناحیه بسیار بسیار مهم که اگر ببینین خیلی واکنش های خوبی ما در اینجا داشتیم که همونطور عدد روندش $2 بوده و ما در زیر $2 $1.94 سنت در این قسمت آمدیم نصف پوزیشن خود خارج کردیم و همونطور در این قسمت این سقف هفتگی ما میتونستیم که خرید خود انجام بدیم که مثلا این سقف هفتگی بهترین جای بوده. پس ما در اینجا مفروشیم و در اینجا دوباره میخریم و وقتی قیمت به سمت بالا به سمت تارگت ما حرکت میکنه، ما میتونیم که از همین فروش در اینجا و خرید در اینجا تعداد توکن های خود افزایش بدیم. و همونطور یک موضوع دیگه ای را که میخوایم اینجا براتون توضیح بدم، مثلا ارز چین لینک، این قسمت رو نگاه بکنین، گاهی وقت قیمت یک همچین رنج هایی هم تشکیل میده. ما دقیقا اگر بتانیم، یعنی شناسایی رنج ها یک خورده دشوار هسته، ولی اگر بتانیم یک همچین رنج هایی را شناسایی بکنیم، ما میتونیم که همون کار در همین جمع انجام بدیم. مثلا ما در این پایین میخریم و وقتی که قیمت به سمت بالا ما را در اینجا نصف پوزیشن خود خارج میکنیم. قیمت می پایین، دوباره ما در اینجا میخریم و دوباره اینجا نصف پوزیشن خود خارج میکنیم. یعنی این رنج ها به شدت میتونه که جای خوبی برای همین کارا باشه، یعنی برای افزایش تعداد توکن های ما باشه که این رنج ها را اگر در کف باشه، نه مثلا این قسمت ها و کارا رو زیاد نکنین، ولی در این قسمت های در کف مثلا همین فاز اکومولیشن میتونه که این کار هم بکنین شما که بسیار بسیار میتونه که مفید باشه. مثلا چین لینک هم ما در این قسمت اگر نگاه بکنین یک همچین زون داریم که یک زون بسیار مهم، عدد روند عدد $20 ما آمدیم در عدد $20 فروختیم و یک پله فعلا در اینی ناحیه، این خط سفید $12 در این ناحیه ما خریدیم و اگر دوباره به سمت پایین که احتمال داره که در این سقف دوباره یک پول بک بزنه که اگر عدد روند هم اینجا داریم قیمت $10 میتونه که اینجا هم ناحیه بسیار بسیار خوبی برای خرید باشه. اگر ما در این قسمت تاییدیه ببینیم، مثلا تاییدیه در تایم شکست ساختار در تایم مثلا 4 ساعته یا روزانه در این قسمت ببینیم، ما خرید خود در همینج تکمیل میکنیم. ولی اگر شکست ساختار نبینیم، ما نصف پوزیشنی که در اینجا خارج کردیم، مثلا فرض کنین اگر $1000 در اینجا ما فروختیم، میم $500 همینجا مستقیم در اینجا میخریم و $500 در اینجا میگذاریم. ولی اینجا دنبال تاییدیه هم هستیم. اگر تاییدیه داد، ما میایم کل پوزیشن خود در اینجا میخریم و با این امرا میشیم و به سمت بالا حرکت میکنیم.
مثلا ناحیه های بعدی را هم ما از قبل آمدیم مشخص کردیم که مثلا ناحیه $38 که عدد روندش $40 میشه، میتونیم 38 $39 در نظر بگیریم. و همونطور یک مثال دیگه هم براتون نشان بدم. مثلا فانتوم نگاه کنین. فانتوم قیمت که ما خریدیم، میانگین خرید ما، اینا را دوستایی که با ما همراه بوده دوره کریپتو تریدینگ دیدن، کامل براتون توضیح دادم که اینی در تایم پایین که بریم اینجا ناحیه های خرید ما، پله های خرید ما کامل مشخص هسته که 23 سنت تقریبا میانگین خرید ما بوده. و همونطور وقتی که قیمت از اینجا به سمت بالا رفت، ما این ناحیه یک ناحیه بسیار بسیار مهم می داشتیم که ما آمدیم نصف پوزیشن خود در همینجا فروختیم که قیمت امو عدد روندش هم $1.20 هسته که روی $1 هم میتونستیم این کار انجام بدیم، ولی روی $1 ما با قدر زیاد ناحیه مهمی نداشتیم. یعنی از لحاظ پرایس اکشنی اگر نگاه بکنیم، ما اینجا واکنش آنچنانی نداشتیم. واکنش های اصلی در همین $1.20 بوده که ما آمدیم روی $1.20 فروختیم و فعلا یک پله در اینجاها خرید خود انجام دادیم و اگر دوباره پایین تر بیاد در اینجاها هم دوباره میخریم. و همونطور یک موضوع دیگر هم خدمتتان توضیح بدم که یک زمان نگین که چرا برای ما توضیح ندادین. مثلا ارز BNB را ببینین. ارز BNB میانگین خرید ما $224 بوده. ما اینی قسمت برای یک ناحیه حمایت مقاومتی مشخص کردیم و همونطور عدد روند $450 در اینجا هسته. ببینید ما در اینجا همون نصف پوزیشنی که در اینجا خریدیم در اینجا تصفیه کردیم، ولی ببینید که اصلا اصلاح نداد و به سمت بالا حرکت کرد و این موضوع هم حتما در نظر گرفته شود. امکان داره که از اینجا ما اصلاح نداشته باشیم. یعنی وقتی که ما در اینجا مفروشیم قیمت بس راحتی بتونه که به سمت بالا حرکت بکنه. ما این موضوع را میتونیم که مثلا با تاییدیه گرفتن یا ضعفی روند دیدن حل بکنیم، ولی ما خودم مثلا زیاد چون که پورتفولیو زیادی دارم، مثلا ارزهای زیادی در پورتفولیوم هستن، دیگه نمیتونم مثلا بیم تک بیم مثلا اینجا را دنبال تاییدیه باشم. مثلا برای فروش همیشه ما اوردر ست میکنم، ولی اگر همون لحظه وقتی که قیمت در اینجا میرسه مثلا زیرش یک آلارم میگذارم و اگر ما اون لحظه آنلاین نباشم و اوردر ما فعال میشه که همین BNB هم همون رقم بود که ما آمدم روی $445 یک آلارم گذاشتم و روی 449 هم اوردر خود گذاشته بودم که آمد اوردر مرا فعال کرد و ما از بازار خارج شدم و اینجا اصلاح هم اصلا نداشتیم و به سمت بالا رفت که دقیقاً برای همین است که ما نصف پوزیشن خود خارج میکنیم. مثلا ما در این ناحیه خریدیم، اینجا می مفروشیم. اگر قیمت اصلاح داد ما میتونیم توکن های خود 2 برابر بکنیم، یعنی بریم اینجا همون نصف پوزیشن خود در اینجا فروختیم بریم دوباره در این ناحیه ها بخریم. ولی اگر اصلاح نداد مثل BNB رفت به سمت بالا، ما حداقل باید که نصف پوزیشن ما داخل همین بازار باشه که بتونیم از باقی مانده حرکت، یعنی با نصف پوزیشن خود چیکار بکنیم؟ همو روند بگیریم یا به اصطلاح از بازار اوت نشویم که برای همین است که ما میم نصف پوزیشن خود خارج میکنیم که این موضوع هم حتما باید در نظر بگیرین. یعنی ارزهایی که ترند بازار هسته یا ارزهایی که خیلی شارپی داره حرکت میکنه، اونا را نیاز نیست که کار انجام بدین. اونا رو شما میتونین که یا استاپ لاس خود تریل بکنین یا اینکه صبر کنین که به تارگتتون برسه که اگر شما بین همین رقم پله خارج بشین ممکنه که اصلاح انجام نشوه و شما از بازار جا بمانین. و همونطور یک موضوع دیگه هم هسته که دوستان برای ما خیلی پیام میدادن که ما برای خرید در اسپات یا همین روش سرمایه گذاری استاپ لاس داشته باشیم یا نداشته باشیم. مثلا داخل اسپات ما استاپ لاس بذاریم یا نذاریم که این موضوع یک خورده توضیح دادنش زمان میبره. شاید یک ویدیو جداگانه برش بسازم، نمیفهمم. اگر دوست دارین که یک ویدیو جداگانه برش بسازم حتما در قسمت کامنت ها بگین. ولی اگر بخوایم که خیلی همینطور ساده و سرسری جواب بدم، ما استاپ لاس در کجا قرار میتیم؟ استاپ لاس جایی هست که تحلیل ما فیل شود. دقیقاً معنی استاپ لاس همین است. مثلا همین ارز یونایا ما اگر بیام مثلا اینی را کف در نظر بگیرم، این را سقف در نظر بگیرم و اینی را شکست ساختار در نظر بگیرم، پس قیمت نباید به زیر همین کف. پس بهترین ناحیه میشه اینی ناحیه
کف همین روند ما، یعنی روند اصلی ما، که این بسیار بسیار ساده و مبتدیانه هستن که ما میتونیم سولاس خود در اینجا قرار بدیم. ولی روش های پیشرفته هم وجود داره. اگر پرایس اکشن اسمارت مانی را شما فول باشین، یعنی حرفه‌ای کار کرده باشین، ساختار اسمارت مانی را اگر بلد باشین، سقف و کف های میان مدت و بلند مدت میتونه که بهترین جای برای استاپ گذاشتن باشه. که اگر بخوایم الان سقف و کف های میان مدت و بلند مدت و نمی کوتاه مدت براتون توضیح بدم، خودش یک داستانی داره و شاید یک ویدیو جداگانه اگر در قسمت کامنت ها بنویسین، حتما برای اون موضوع ویدیو درست میکنیم. خب از این روش نوسانگیری را خواستم که براتون یک ویدیو بگیرم و براتون توضیح بدم. البته این ویدیو را تکمیلی همون دوره کریپتو تریدینگ ما هستن که دوره کریپتو تریدینگ اگر ندیدین، لینک پلیلیست دادم بالا میگذارم، حتما ببینین که ما موضوعات بسیار بسیار جذاب و جالب را در اونجا براتون توضیح دادیم که شما میتونین به عنوان یک سرمایه گذار داخل بازار کریپتو که ما روش های کاربردی و روش های عملی را در اونجا توضیح دادیم. خب عزیزان، امیدوار هستم که ویدیو رو دوست داشته باشین. اگر ویدیو رو دوست داشتین به دوستانتان ارسال بکنین که اونا هم استفاده بکنن و برای حمایت از ما کانال ما را به دوستا و عزیزانتان معرفی بکنین. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.